حدود 2-3 ماه بود که مشغول به کار شدم. پنجشنبه بود، ساعت 2 صبح، 1 ساعت زودتر از همه بچه‌ها من میرفتم کار شهرداریمو انجام میدادم، نظافتمو. این واقعیت کلام اگر بخوام خدمت حضار محترم بگم، اون روز همینجوری که من داشتم میدون کمال‌الملک کاشانو جارو می‌کردم میرفتم، خیلی وضع مالی به هم ریخته بود. یعنی خدای محمد میدونه نون تو سفره من نبود. نون تو سفرتون نبود؟ نبود. داشتم همینجوری که جارو می‌کردم، عامیانه اگر بخوام بگم، گفتم خدایا ساعت 2 صبح همه خوابن، من نظافت میکنم و همکارای من، حالا من دیده میشیم ما، تو میبینی من آبرو دارم، کمکم کن. کاشونیا به جوب میگن باغچه، برعکس تهرانیا باغچه رو اینجا میگن جوب. همینجور که داشتم تمیز میکردم یه بسته به اصطلاح حاوی مدارک تراول چک و چک پول، چکای رمزدار پیدا کردم و شاید باورتون نشه، عین کلام واقعیت، ما یه سطل داریم گاری بهش میگن، یه جاروی فراشی، یه جاروی کوچیک، یه خاک‌انداز. انداختم داخل و شروع کردم جارو کردن. ما 10 دقیقه وقت صبحونه داریم. زنگ زدم سرممیز کسی هست که به اصطلاح میاد بازرسی میکنه پست منطقه‌ای رو که کی سر کارش جارو کرده، کی نظافت کرده، کی نکرده. ما یه تماس تلفنی گرفتیم که آقای فلانی، آقای شریف. گفت بله. گفتم من یه مقدار بسته مالی پیدا کردم، فکر کنم حجمش مبلغش زیاده. گفت فکر میکنی چقدر باشه؟ گفتم نگاه من به اون بسته چیزی اولوش باید 700-800 میلیون باشه. گفت هر جا هستی تکون نخور. منم میام. بله. گفت هر جا هستی تکون نخور، الان میام دنبالت. گفتم که من میام خدمت شما، خیالتون راحت. با دمپایی بودم، این کلام. داشتم همجوری که میرفتم یه سرپرست، یه سرممیز مال یه منطقه دیگه گفت آقای سباقی. گفتم جانم. گفت بی زحمت بسته رو بده. گفتم شرمنده، این بسته سرممیز من آقای فلانیه. گفت نترس. گفتم من از کسی واهمه ای ندارم، باید برسونم دست سرممیزم. سلسله مراتب باید رعایت بشه. من ببخشید آقای فلانی، من کارمو بلدم. گفت بشین عقب موتور من. گفتم این شد یه چیزی که دقیقا همینجا. اینجا آمدیم و یه تصویری هست، یه آقای یه مقدار چاقه بغل دست من وایساده، ایشون سرممیز من بود و خیلی جالب یه تراول، یه مبلغ چک 110 میلیونی توش بود، چک روز، مال شوهر خواهر همین سرممیز من بود. عجب. این خیلی مهم بود. گفتش که سعید گفت چیه؟ گفت چک دست منه، چیکارش کنیم؟ گفت پاس نکن. من پول ندارم بدم اینو. گفتم آقای روح‌الله جان. گفت بله. گفتم این امانتی نزد شما، بگرد صاحبش پیدا کن، تا اینجاش وظیفه من بوده، از اینجا به بعد گردن شماست. من برم پستمو جارو کنم. گفت کجا؟ بشین. گفتم من پستم مونده، من باید کارم تمیز باشه، پولی هم که میگیرم باید براش عرق ریخته باشم، این پول مال من نیست. گفت وایسه ببینم کارت داریم. گفتم باشه. گشتن یه دونه شماره تلفن کاشان بود. ایشون علاوه مالی در سطح بسیار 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 بالا بود. اما نکته که بر من خیلی حائز اهمیت بود این بود که این پول مال اون مجموعه‌ای بود که توی شرکت، تو کارخونه ایشون کار میکردن.
حقوق 30-40 تا کارگر بود و خوشبختانه گشتن شماره ایشون پیدا کردن و پول تحویل دادن. اون آقای پیرن سفیده داشت سکته میکرد. چرا؟ چون حسابدار ایشون بود و ایشون هم راننده داده حسابدار است. خود حاجی حسن تو این برنامه اصلا نیست. صاحب حاجی اصلا خودش تو این برنامه خودش نیومد، اصلا رانندش رو فرستاد. اصلا شما هم دعوت نکرد اونجا؟ آره جان، شما هم دعوت نکرد اونجا؟ اینجا رو خود چیز دعوت کرد. نه به مجموعهشون حاج آقا میگن شما رو دعوت نکرد؟ نه یعنی شما نه اصلا ارتباطی نپیدا؟ نه. خب بعد چی شد؟ چی دیگه ما تحویل دادیم و خیلی تشکر کرد و گفت خیر ببینی و فلان اینا. بعد بحث مژدگانی وسط اومد. ایشون پیرمشکی یه مشورتی با ایشون کرد، به صورت از مسئول محترم بنده خواست که آقای سباقی رو ما برسونیمش سر پست کاریش. 1,000,000 تومان به من بچه نقد داد و قبل از که این پول رو من تحویل بگیرم تماس گرفتم با سرممیز که آقای فلانی گفت بله. گفتم که آقایون محبت کردن میخوان که در قبال 1 میلیارد 1,000,000 تومان به من مژدگانی بدن. اجازه هست بگیرم؟ مرحبا. گفت بگیر از شیر مادر حلال ترت عزیز، بگی نوش جونه. شوخی میکنه. گفتم باشه. به محضی که به ما داد، ما خیابانمون 2 بانده است، یعنی حسین سباقی که از این ور جارو میکنه، آقای ایکس از اون ور جارو میکنه. گفتم سعید، منصور، علی بیاید. ای جانم. بیا. گفت چه؟ گفتم حضرت عباسی من 1 تومن گرفتم. نه بابا. نفری 200 تومن. تو باید میلیاردر میشی. آفرین ماشاءالله. گفتش که گفتن که این چی حسین؟ گفتم اینو دارم تو روتون میدم. حضرت عباسی فردا نگین حسین چقدر گرفت. و سفره مرتضی علی باز شده، من 1 تومن گرفتم. بگیرید بچه ها، به خرج زن بچه‌تون کنید، برید کیفشو ببرید. به خودم 200,000 تومن رسید. ای والله.